دوستان السلام علیکم. ما آقا کاظم اور د چینل خو کاظم ولاگ شما را خوش آمدید میگم. اور ایچه ما رئیسم طرفی کرخسر دیم مسلسل 3-4 روزه که بارشا مشه درو دیگه برم تو خانم که کرخسر دیم چی صورت حال است ور شما را آگاه کنم. دویم دیگه ای که دوستا ای روزه در این وقتا که است بلای بجلی مردم که است نه بلای گس 30,000 روپیه بالم ده और दूसरी के ना ज़्यादा शुदा दमने वो मर्दों के दिगा मिसाल आज़रगी है कि माल खुद मजबूत बिगर हम सायर दूस नगर दिगा उन्हों तर चीज़ है कि खाने खुर ख्याल किन गैर कौम की दई वक्त आला खैरा के ना ज़्यादा शुदा दमने मल्लेज़ मो मिन इलाक़ेज़ मो दिगा अमूर के ना बलेज़ ना नज़र खुबेलिन इग्नार बंद के ना जिंजी और अमू صدقه و خیرات که است که اگنار میدین غیر قوم را میدین امور که است از خودیار بیدین که همینجی که است و مردم های اسمون بسیار غریب است و ننگ مخرا شرم مخرا از خاصو که است سه اولاد دارن بیوه هستن و غریب هستن گفتن نمیتونن بیروزگاری زیاد است دیگه مو پیسر که شما غیر قوم را میدین که روز لاکها روپیه از اینجی مبرن غیر قوم که است از من علاقه از مو که است دیگه امور که است از خودیار بیدین و یک ثواب هم است و بیراروی هم نموشه از دست غربت بیراروی موشه یک زن که خراب موشه از دست غربت موشه از غریبی موشه از گشنگی موشه دیگه گشنه خود خورا خیال کن برادره دیگر که است نه دمستی است مایه ده اینجی روزانه که است نه لاکها روپیه مبراز هزار تاون دیگه از خود خورا بیدین بیگانه ندین. بسیار مهربانی دوستان. ما دمینه کرخسه داخل شدم دمینجی رسیدم اور اینجی که است یک چند جوانام که است ششتن انجوای کردم ده ایگنام که است از چیز موسم از ایگنا پرسان نی که ایگنا چطور هم ده اور چی آوردن برای خوردوی خو اندوالا چطور هستین شما؟ خیر خیریت ها جور هستین بخیرین یارم کوله خور کم در بال کو یار یعنی تو دختر خونی بچه ای تو خو چطور هم دن ساعتی امروز؟ دمید فارغ بودی موسم سے بود گفتی باید چی کرم اینجا. خو اور چی آوردن برای خورده خو؟ نوشابه آوردی پاپڑ مافڑ باید نوشابه پاپڑ خوینی بوتل فانتا بوتل دختره یار ایر خود دختره زیاد شوق مخوره نه سوپ من نه گیسی کمه خو گیس ازی کمه و شما این چیز را جج کردن که گیس کمه سوپ من خو دیگه خوب خواستن یعنی دودن اندوالا کسته شرم مخره اونوسن رفته خدا خیلی بچه از مچاری قصد شرمگیر است از دخترها شرم نه مخره از کمره شرم مخره نه دخترها کسته که 4 چیم سیل منن خو تا خانه رو میرسانن لیکن روی بری کمره شرم مخرن یعنی کرخسه دوستا این روی دوری کسته یعنی یک ریزه کنتین است पापड़ मापड़ मिलाओ मुशा और बोतल मिलाओ मुशा इंजी इंट्री फीस हम कैसा 80 रुपया मिल रहा है ना बिसार खूब मौसम और मुसलसल था 4 रोज़ से की बारिश आया दिगा ये अगर अमीतर ता 4 तारीख रा बारिश गुफ्ता अगर इनमें तर बारिश होना शावरोज हो ब्लाकिया के सबाज द खतरा है दोसा आली मा पेश मुरुम कम पेश नज़ारा मुनुम शुमर निशोमिदुम कि इमरोज दई मौसम में खूब बचा के ज़्यादा तादाद हमदा बाशा बाज बारिश हम शुरू शुदा از 4 روزه که بارش مگه بارش رحمت است لیکن زحمت جور نشه برای مردم اینیم دوستا یک جای برمیزی پیشکو
دوستا اینجی یعنی بوتلای آو مسته دمنیزی کنتینی کرخصا اسکیم کسا کرخصا دیم اور یعنی شما نشون میدم که اینجی چی ملاو مشد منه کرخصا सिगरेट माचिस और लेस पापड़ कुरकुरे मस्सा ये दुकान के मालिक भी है यहाँ पर। अस्सलाम वालेकुम भाई। कैसे हो यार, आप ठीक हो? अल्लाह के कैसा काम वाम आपका जो ना? काम अच्छा चल रहा है। काम अच्छा है। लोग आते हैं एंजॉय करते हैं। कब इतना रश होता है कि आपका काम अच्छा चलता हो? बस बारिश का मौसम है। अच्छा, मौसम सही है, रश होता है। जुम्मे के दिन बहुत होता है। जुम्मे को है, छुट्टी का दिन होता है। इतवार के दिन, हफ्ते के दिन। जी जी बिल्कुल, इन दिनों में रश बहुत होता है। दोस्तों ये कैंटीन के मालिक है, ये दुकान इनका परचून। यहाँ पर आपको यहाँ पे हर चीज़ मिलेगा खाने पीने के लिए, बोतल, कोल्ड ड्रिंक वगैरह। करख्सा स्कीम, करख्सा डैम बहुत खूबसूरत जगह है। बहुत कोयटा वालों के लिए तो इतना जगह ही नहीं है, तो ले देकर यही जगह है। और एक मरियाबाद का डैम है। इन्हीं चंद जुआना कैसा एक नाम बरे इंजॉय कदो रही है सन साथी ची उर्दन शुमो बरे पुख्ता कदो खूब बरे खोर्दो ची उर्दन शुमो फकत शीरमीर उर्दे दिगा गुस्ते दूध पत्ती नहीं दिगा फकत दूध पत्ती दिगा चाश शिकारिन शुमो बले कवरेख न की संग बस्ता मनिन चाश मोरिन खाना मोरिन चाश औटल मोरिन ओ बिसार खूब खूब बुदम तो खातिर गुसिदन बारान खूब बहुत एक चाय बिजली दिगा बिसार खूब जोर बाशिन सलामत बाशिन एंजॉय किन خوش باشین. خداحافظ شما. دوستا یک چند جوانا کسی که نام از طرف کومای داره و ما از نام پرسانم که گناه امروز اینجا چطور آمده بود و چیکار کردن اینجا. گناه سلام علیکم دوستا، چطور هستین؟ و علیکم السلام، خوبین؟ بخیر جاشم. جور هستین؟ از کجا ماین چیکار کردین اور چی خوردین یا فقط برای واک آمده بودین شما؟ از ما اینجا بلده نظام داد، بلده موسم صاحب بدنا، بلده انجوایمنت سمادی. خو نمو موسم متولی روز تیر کدوم دادی، روز خوشی تیر کنی. موسم ماشاءالله خدا را شکر چه موسم است، بهترین موسم ای خوش است. ما دیگه چکر آمدی. خو بسیار واپس طرف خانه رایی. علی خو خوش خالی آمدین؟ نه سامان گرفتیم، چای مای کردیم، موسم چای دیگه ولی کو. خو دیگه عموما خو بچا یار کڑائی مڑائی میرا تیار منم ما گفتم ممکن شما که است شریک شدم در کڑائی شما. لیکن صبح ماده بود دیگه. خب صبح ماده دیگه نمیش ناشته ماشته کردی. خوشی از پیسه خریدن نمیشه، خوشی از انجوایمنت. انجوای از دل خریدن میشه. از دل که است نه خوشی چیز است. از پیسه هم باید لازم است یار. پیسه بود خودتو چکر به پیسه که است چکر هم مزه نمیده نه. خوبه که یار یک روز خوب تیر کنه آدم نه. اینی بسیار خوب است. چرا که دنیا دو روز است اور کس کت خود خو نمبره. لیکن اونمو چیز است که تو هر چیز که عالی مخری انجای منی انمی که استنا کدسو است. انمی از خود تو است دیگه چیز تو نیه. اور انمی یک گلدن مموری است. در یک وقت که است شما در یک استیج مرسین، در یک عمر مرسین، این روزا دیاد شما مایا. اور این روزا شما یاد کده. این روزا یاد کده شما یکی باشه نباشه، اندوالا یک جای باشه نباشه. اندوالا یک جای باشه اور اندوالا خوب باشه. جور باشین دوستا، خوش باشین. چینل اسم کاظم ولاگ سره لایک کن، سابسکرایب کن اور خوش باشین. یار نام چینل از ما اوماغ میدیا یار دیگه. اوماغ است. اوماغ ولاگینگ شکار از ما نه. نه یار ما خوال توخ نه از ما مورای گردن من خراب است. ما زیاد دیر کسان تا گرفتن نمیتونم. فهمیدی؟ دیگه می یک ساتری ریتایر ما چیزا فرست کلاس کرکټر بندم. ماشاءالله. فهمیدی؟
ما بلوچستان بازی کردم از طرفی من آزرا قوم که سه کرکٹ را اردنی والا آدم ماسم در 77 که موز کراچی آمدی ما پلیر بودم تیار پلیر بودم اینجا آمدم بچار که ما جمع کردم در چیزی کرکٹ آوردم فهمیدی لوچگی زیاد بود داود نه اسپورتس خوبه اسپورتس زیاد خوبه بسیار خوب است آدم رینی از کارهای بد دور نگاه مونه لغرپن بسیار زیاد بود داود 77 78 کسا بچا کسا غلط کارا بود بس ما دمنے کرکٹ کیسا گنار بچار کیسا نہ چیزا کدم غالب کدم فهمیدی ٹیم تیار کردی از نام هزار اسٹار اور وہ ٹیم کیسا دمنے گلستان کا کیسا ایک از ٹورنامنٹا کی شوت نہ اور ٹورنامنٹ کیسا هزار اسٹار بالم کد مردما کیسا تمام مما دگر جمع شد وگنا کیسا او چیز میشار د شوق سے مکت یار میچ هزار گوست کدو غانا یا کد بلوچا یا کد پنجابی است یا لاش کلام هم یازر کی مردم میشناسه از یک کویسره از خاطر اسپورتس میشناسه فوتبال کرکٹ کراته باکسینگ تمام 79 انڈر 19 بازی کدوم حمیدی د 16 سالگی خوب اور فرست کلاس کرکٹ بازی کدوم از طرفی کویتا بلوچستان ماشاءالله دیگه ما د این چیز که است فخر منم که یار ما بچار که است طرفی کرکٹ آوردم اردنی والا شخص ما هستم لیکن کس مرا اپریشیت نکرد کس که است نه اوتر کی باکسینگ را یا چیزا که است مردم زیاد چیز منن لیکن ما این چیز که است آوردم ترغیب دادم کرکٹ را دمنی آزرا قوم کرد نه انسان همیشه جزای است فراموش است من یفتر من چیزی از ماست من قوم از ماست این چیز است که این سعید این آزرا یا این فلانه یار ما یک انسانیت را باید سیل کنیم انسان شدن بسیار کلان گوسته از انسان پیدا شدو که سنا این کلان گوسته از یک انسان اگر جانور پیدا شنا خیار او که سنا بس انسان گفتن نمیشه انسان از خاطر چیزا اشرف مخلوقات مگه از خاطر شعور شی مگه اور دمنه از ما مردم شعور بسیار کمی داره بسیار کمی است ما اول موری طرف طایفه پرستی موری طرف قوم پرستی موری فهمید ممکن نه یار انسان باید اول انسان دیگه انسانیت خوب چیز است حالا ما شما نمیشناسیم شما مر نمیشناسیم یک انسانیت کدوم که شما گپ شپ کدوم شما که از ما کس ضرور باشه اخلاق کدیم به خوب انداز کس ما گپ زدیم بسیاری است یار مو گپ نمیزنیم الا که یار نه یار مو شرم شرم چیه شرم نمخرین دختر بازی مونین دختر آزار میدین تا خانیش میرسنین دری کامرا هم دو کستن شرم مخرمه هیچ چیز کستن نباشه میگه بس سر در خواهش بس دوستا ایگنا اوماغ میدیا اوماغ میدیا چینل از ناستا دیگه مرکی شما سپورت منین برار خورا دوست خورا دیگه اوماغ میدیا چینل رو کسی سپورت کن ایگنام از خود است دوست است برار است که ایگنام کسی باید که یک خوب چیز فایده بال کنه از ویدیو از مو فایده بال مونه چون که مو کار مونه مو ویدیو رو جوړنی برای فایده مردم جوړنی مطلب انټرټین مردم را دیگه نام چینل از مو اوماغ میدیا ما فقط مو کار بلاگینگ شمونم چینل از خوره دیگه بس مفهم بسیار مهربانی تشکر جور باشه بسیار زیاد امید منم که ایگنار سپورت منین شما دوستان ان شاء الله خداحافظ